هرچی داستان عاشقانه که تا به حال شنیدی رو فراموش کن که میخوایم در داستانی سفر کنیم که با شنیدنش اشک از چشمانت جاری میشه. لیلی و مجنون به عقیده خیلی ها یکی از عاشقانه ترین داستان‌هاییه که میتونه وجود داشته باشه. پس تا پایان این ویدیو با من همراه باش که قراره در آخر ویدیو یه چیز مهم رو بهت بگم که مطمئنم هیچ جایی نشنیدیش. یکی از بزرگان عرب از قبیله بنی عامر که فرزندی نداشت، پس از دعا و نذر و نیاز بسیار خداوند به او پسری عنایت می کند که نامش را قیس می گذارند. قیس هرچه بزرگتر می شود بر زیبایی و کمالاتش افزوده می گردد تا اینکه به سن درس خواندن می رسد و او را به مکتب می فرستند. در مکتب به جز پسرهای دیگر دخترانی نیز بودند که هر کدام از قبیله‌ای برای درس خواندن آمده بودند. در میان آنان دختری زیبارو به نام لیلی دل از قیس میبرد و کم کم خودش نیز دلباخته قیس می شود. این دو دیگر فقط به اشتیاق دیدار هم به مکتب می روند. روز به روز آتش این عشق بیشتر شعله می کشد و اگرچه سعی می کنند این دلدادگی از چشم دیگران پنهان بماند، اما بیقراری های قیس باعث می شود که دیگران به او لقب مجنون بدهند و آنقدر به طعنه سخن می گویند تا به گوش پدر لیلی هم می رسد. بنابراین از رفتن لیلی به مکتب جلوگیری می کند و این فراق و ندیدن روی معشوق شیدایی قیس را به نهایت می رساند. قیس با ظاهری آشفته و پریشان در کوچه و بازار اشک ریزان در وصف زیبایی‌های لیلی شعر می‌خواند. آنچنان که کاملاً به نام مجنون معروف می‌شود و قصه‌اش بر سر زبان‌ها می‌افتد. تنها دلخوشی او این است که شب‌ها پنهانی به محل زندگی لیلی برود و بوسه‌ای بر دیوار آنجا بزند و برگردد. پدر و خویشاوندان مجنون هرچه نصیحتش می کنند که از این رسوایی دست بردارد فایده‌ای نمی بخشد. سرانجام پدر قیس تصمیم می گیرد به خواستگاری لیلی برود. در قبیله لیلی پدر و اقوام او بزرگان بنی عامر را با احترام می پذیرند. اما وقتی سخن از خواستگاری لیلی برای قیس می شود، پدر لیلی می گوید وصلت دیوانه‌ای با خاندان ما پذیرفته نیست. چون حیثیت و آبروی ما را در میان قبایل عرب برباد می دهد و تا قیس اصلاح نشود و راه و رسم عاقلان را در پیش نگیرد، او را به دامادی نمی پذیرم. پدر و خویشاوندان مجنون ناامید برمیگردند و او را پند می‌دهند که از عشق این دختر صرف نظر کن، زیرا که دختران زیباروی بسیاری در قبیله بنی عامر یا قبایل دیگر هستند که حاضرند همسری تو را بپذیرند. اما مجنون آشفته تر از پیش سر به بیابان می‌گذارد و با جانوران و درندگان همدم می‌شود. پدر مجنون به توصیه مردم پسرش را برای زیارت به کعبه میبرد و از او میخواهد که دعا کند تا خدا او را از این عشق شوم رهایی دهد و شفا بخشد. اما مجنون حلقه خانه خدا را در دست میگیرد و از پروردگار میخواهد که لحظه به لحظه عشق لیلی را در دل او بیفزاید، تا حدی که حتی اگر او زنده نباشد عشقش باقی بماند و آنقدر برای لیلی دعا می کند که پدرش در می یابد این درد درمانپذیر نیست و مأیوس برمی گردد. در این میان مردی از قبیله بنی اسد به نام ابن سلام دلباخته لیلی می شود و خویشانش را با هدایای بسیار به خواستگاری او می فرستد. پدر لیلی نمی پذیرد و از او می خواهد کمی صبر کند تا جواب قطعی را به او بدهد. روزی یکی از دلاوران عرب
به نام نوفل در بیابان مجنون را غزلخوانان و اشکریزان می‌بیند و از حال او می‌پرسد. نوفل وقتی ماجرای او و عشقش به لیلی را می‌شنود به حالش رحمت می‌آورد. از او دلجویی می‌کند و قول می‌دهد او را به وصال لیلی برساند. پس با عده‌ای از دلاوران و جنگجویانش به قبیله لیلی می‌رود و از آنان می‌خواهد لیلی را به عقد مجنون درآورند. اما آنان نمی‌پذیرند و آماده نبرد می‌شوند. اما نوفل جنگ و کشته شدن بیگناهان را صلاح نمی‌بیند و از درگیری منصرف می‌گردد و مجنون دل شکسته دوباره رهسپار کوه و بیابان می‌شود. از سوی دیگر ابن سلام آنقدر اصرار می‌کند و هدیه می‌فرستد تا ناچار پدر لیلی به ازدواج او رضایت می‌دهد. پس از جشن عروسی وقتی ابن سلام عروس را به خانه میبرد، هنگامی که میخواهد به او نزدیک شود، لیلی سیلی محکمی به او میزند و به خداوند قسم میخورد که اگر مرا هم بکشی نمیتوانی به وصال من برسی. شوهرش هم به اجبار از این کار چشم میپوشد و تنها به دیدار و سلامی از او راضی میشود. در همین ایام مرد شتر سواری مجنون را در زیر درختی مشغول یاد و نام لیلی می‌بیند و فریاد برمی آورد که ای بی خبر چرا بیهوده خود را عذاب می‌دهی؟ آنکه تو را این چنین از عشقش بیتاب کرده است اکنون در آغوش شوهرش به بوس و کنار مشغول و از یاد تو غافل است. این بیقراری را رها کن که زنان شایسته عهد و پیمان نیستند. مجنون این سخن گزاف را می شنود. فریادی جگرسوز برمی آورد و بیهوش به خاک می غلطد. مرد پشیمان می شود. از شتر پیاده می گردد و از مجنون دلجویی می کند که من سخن به درستی نگفتم. لیلی اگرچه برخلاف میلش شوهر کرده است اما به عهد و پیمان پایبند است و جز نام تو را بر زبان نمی آورد. ولی مجنون دل خسته و نالان به راه می افتد. در خیال و ذهن خود با لیلی گفتگو می کند و لب به شکایت می گشاید که کجا رفت آن با هم نشستنها و عهد بستن در عشق؟ کجا رفت آن ادعای دوستی و تابهای جان به یاد هم بودن؟ تو نخست با پذیرفتن عشقم سربلندم کردی ولی اکنون با این پیمان شکنی خارم نمودی. اما چه کنم که خوب رویی و این بیوفاییت را هم تحمل می کنم؟ پدر مجنون باز به دیدار فرزندش می رود و او را پند می دهد اما سودی ندارد و مدتی بعد با غصه و درد می میرد. اما مجنون پس از شبی سوگواری بر مزار پدر به صحرا باز می گردد و با جانوران همنشین می شود. روزی مرد اسب سواری نامه‌ای از لیلی برای مجنون می آورد که در آن از وفاداریش به او خبر می دهد. این نامه مرهمی بر دل مجروح اوست و مجنون با نامه‌ای لبریز از عشق به آن پاسخ می دهد. چندی بعد مادر مجنون نیز در می گذرد و غم مجنون را 100 چندان می کند. روزی لیلی دور از چشم شوهرش توسط پیرمردی برای مجنون پیغام می فرستد که مشتاق است او را در نخلستانی ببیند. در هنگام ملاقات لیلی برای حفظ حرمت آبروی خود در فاصله 10 قدمی مجنون می ایستد و جلوتر نمی رود. او به پیرمرد می گوید از مجنون بخواه آن غزلهایی را که در وصف عشق من می خواند و ورد زبان مردمان است چند بیتی برایم بخواند.
مجنون که مدهوش شده است پس از هوشیاری چند بیتی در وصف عشق خود و دلربایی لیلی می‌خواند و آرزو می‌کند یک شب مهتابی در کنار هم باشند و راز دل بگویند. سپس مجنون دوباره به دشت و صحرا و لیلی به خیمگاه خود باز می‌گردد. لیلی در خانه شوهر از هیبت همسر و شرم خیشان جرأت گریستن و ناله کردن از فراق یار را ندارد. فقط در تنهایی اشک می‌ریزد و در مقابل دیگران لبخند می‌زند تا اینکه ابن سلام بیمار می‌شود و پس از مدتی از دنیا می‌رود. لیلی مرگ همسر را بهانه می کند و بغض‌های گره خورده در گلو را می شکند و به یاد دوست گریه آغاز می کند. به رسم عرب زنان شوهر مرده بایست تا مدتی تنها باشند و برای همسرشان عزاداری کنند. بنابراین لیلی پس از مدتها فرصت می یابد در تنهایی خود چند بیتی بخواند و از عشق مجنون گریه سر دهد. با رسیدن فصل پاییز گلستان وجود لیلی نیز رنگ خزان به خود می‌گیرد. بیماری پیکرش را در هم می‌شکند و به بستر مرگ می‌افتد. لیلی به مادرش وصیت می‌کند پس از مرگ مرا چون عروس آراسته کن و مانند شهیدان با کفن خونین به خاک بسپار. و آن هنگام که عاشق آواره من بر مزارم آمد بگو لیلی با عشق تو از دنیا رفت و امروز هم که چهره در نقاب خاک کشیده آرزومند توست. پس از مرگ لیلی مادرش با ناله و شیون بسیار او را چون عروسی می آراید و به خاکش می سپارد. چون خبر درگذشت لیلی به مجنون بیچاره می رسد، اشک ریزان و سوگوار بر سر آرامگاه لیلی می آید. مزار او را در آغوش می گیرد و چنان نعره می زند و می گرید که هر شنونده‌ای متأثر می شود. سپس لیلی را خطاب قرار می دهد که ای زیباروی من، در تاریکی خاک چگونه روزگار می گذرانی؟ حیف از آن همه زیبایی و مهربانی که در خاک پنهان شد و اگر رفته‌ای اندوه تو در دل من جاودانه است. آنگاه بر می خیزد و سر به صحرا می گذارد و همه جا را از مرثیه هایی که در سوگ لیلی می خواند پرناله می کند. اما تاب نمی آورد و همراه جانوران و درندگانی که با او انس گرفتند بر سر مزار لیلی باز می گردد. مانند ماری که بر گنج حلقه زده آرامگاه یار را در بر می گیرد و از خدا می خواهد که از این رنج رهایی یابد و در کنار یار آرام گیرد. پس نام معشوق را بر زبان می آورد و جان به جان آفرین تسلیم می کند. تا 1 سال پس از مرگ مجنون جانورانی که با او مأنوس بودند پیرامون مزار لیلی و پیکر مجنون را رها نمی کنند. به حدی که مردم گمان می کنند مجنون هنوز زنده است و از ترس حیوانات و درندگان کسی شهامت نزدیک شدن به آنجا را پیدا نمی کند. پس از آن که بالاخره جانوران پراکنده می شوند، مردمان می بینند در اثر مرور زمان از پیکر مجنون جز استخوانی نمانده است که همچنان مزار لیلی را در آغوش دارد. آنان آرامگاه لیلی را می گشایند و استخوان‌های مجنون را در کنار معشوقش به خاک می سپارند. حالا بریم قولی رو که ابتدای داستان بهتون داده بودم رو بشنویم. مجنون دوستی داشت به نام زید. شبی زید خواب می‌بینه که لیلی و مجنون در بهشت با هم خوش و شادمان هستند و این بعد از داستان غم‌انگیز لیلی و مجنون
میتونه پایان خوش شاهنامه‌ای باشه که به تصویر کشیده شده.